در انتخابات پیشین ریاست جمهوری نامزد بازنده بود. فعالان حقوق بشر میگویند عضو هیئت مرگ بوده و حالا نامش به عنوان رئیس بعدی قوه قضاییه ایران مطرح شده. ابراهیم رئیسی کیست و با دستگاه قضا چه خواهد کرد؟ سلام بر شما، خوش آمدید به صفحه ایران. صادق لاریجانی از ریاست قوه قضاییه کنار رفت تا راه را برای رئیس آتی باز کند. نشانه‌های روشنی از طرف بعضی مسئولان و مقام‌ها داده شده که رئیس بعدی قوه قضاییه ابراهیم رئیسی است، متولی آستان قدس رضوی، معاون فعلی قوه قضاییه و عضو مجمع تشخیص مصلحت نظام، کسی که سال‌ها در مقام‌های مختلف قضایی سابقه کار دارد و در دهه 60 جزء کسانی بوده که حالا روشن شده در صدور احکام اعدام آن سال‌ها نقش داشته و حتی در جلسه‌ای با آیت الله منتظری که نوار صوتی‌اش منتشر شده او معاون وقت دادستان جزء حاضران بوده. چرا ابراهیم رئیسی به ریاست دستگاه دادرسی ایران میرسد؟ او با قوه قضاییه چه خواهد کرد؟ اینکه او از دست اندرکاران قوه قضاییه بوده و با آن آشناست، چه تأثیری بر شیوه اداره این قوه خواهد داشت؟ در برنامه امروز سه میهمان دعوت کردیم: عبدالکریم لاهیجی، رئیس افتخاری فدراسیون بین المللی جامعه های حقوق بشری از پاریس با ماست، بازم از پاریس تقی رحمانی، فعال ملی مذهبی، و اینجا در استودیو آزاده پورزند، پژوهشگر حقوق بشر و مدیر بنیاد سیامک پورزند. خوش آمد میگم به هر سه مهمان برنامه. آقای لاهیجی، میتونم حدس بزنم که شما به عنوان یه فعال حقوق بشر که سالهاست پرونده دستگاه قضا رو در ایران دنبال میکنید، چندان از این انتخاب خرسند نباشید. ممکنه دلایلتون رو بگید؟ خب مسلم خرسند نیستم، ولی برام تعجب انگیز هم نیست. به لحاظ اینکه قوه قضاییه نزدیک 4 دهه است که با یک بحران، که این بحران هم ایدئولوژیکه و هم ساختاری روبروست. چرا؟ به خاطر اینکه قضاوت در حکومت اسلامی حق پیامبر امامه و در غیاب اون حق حاکمه و اوست که از طرف خودش میتونه این حق رو به دیگران واگذار کنه. در یه همچین زمینه ایست که آقای خمینی نخستین کسی رو که انتخاب میکنه خلخالی به عنوان حاکم شهر به اجازه انجام قضاوت میده. بعد هم ماها میگذره و وقتی هم که قانون اساسی جمهوری اسلامی، نخستین قانون اساسی به تصویب میرسه، هرچند در اون قانون اساسی نوشته شده بود که رهبر باید با مشاوره با قضات دیوان عالی کشور، رئیس دیوان عالی کشور و دادستان کل کشور رو تعیین بکنه، او بدون مشاوره این کار رو کرد و یادمون نره که هر دوی اونها از پایگزاران حزب جمهوری اسلامی بودن، بهشتی و موسوی اردبیلی، و سه تن دیگر هم به عنوان اعضای شورای قضایی انتخاب کرد باد بدون مشورت با قضات، با در نقض مسلم قانون اساسی و در پی اون هم معاون خودشون یا در حال جانشین خودشون آقای منتظری رو انتخاب کرد برای نصف قضات. بنابراین اصولا نصف قاضی از اون به اصطلاح موقعیت و جایگاه که در همه نظام ها دادگستری داره و در نظام گذشته هم بود بیرون اومد و اومد به دست یک نفر به عنوان رهبر جمهوری اسلامی یا جانشین رهبر. این وضع هست تا موقع بازنگری که اونجا اصلا میان رئیس قوه قضاییه رو جانشین شورای عالی قضایی پنجتنی میکنن و تنها شرطی که داره این استش که او باید مجتهد باشه و آگاه به امور قضایی. ولی ما وقتی نگاه میکنیم تمام کسانی که طی این سالها چه عضو شورای عالی قضایی بودن چه رئیس قوه قضاییه، هرگز آگاه به امور قضایی نبودن، نه در حوزه تئوری یعنی حقوق نخونده بودن و نه در حوزه عملی یعنی هرگز سابقه قضایی نداشتن. این از نظر امر ساختاری و از نظر امر ایدئولوژی نقش قوه قضاییه اینی که باید با مخالفان سیاست‌های نظام مبارزه بکنه، اونها رو سرکوب بکنه. وقتی میگیم سیاست‌های سیاسی است، ایدئولوژیک است، مذهبی است، فرهنگی است، اقتصادی است، اجتماعی است و اخیراً ببینیم محیط زیستی. بنابراین تمام کسانی که به یک گونه‌ای سیاست‌های نظام رو زیر علامت سوال ببرند تبدیل میشن به دشمن نظام و
وظیفه قوه قضاییه سرکوب اونهاست و اینجاست که رئیس قوه قضاییه در اجرای این سیاست ها چون باید منابع این اطلاعات رو هم شبکه های امنیتی به اون بدن نقش چندانی نداره. آیه رحمانی نظر شما چیه؟ به خصوص با توجه به شخصیتی که از آقای رئیسی میشناسیم. آقای رئیسی اشاره شد، آقای لایجی گفتند که بسیاری از رؤسای قوه قضاییه هیچ آشنایی با در واقع سیستم اداره این قوه نداشتن. ولی آقای رئیسی به هر حال سالها، حدود 30 ساله که در این قوه مشغول بوده در پست های مختلف. آیا به نظر شما این تغییر ایجاد میکنه؟ ببینید، ایشان تا کتابی هم داره در مورد نظام بازرسی. به طور کلی مردی می آید که در سیستم سربراه‌تره و معتقد هست که نظام همواره در بحران‌ها و فتنه‌ها مظلوم واقع شده. حتی در مورد کهریزه کمی نمیگه. آقای رئیسی در تمام بزنگاه‌هایی که در قوه قضاییه چه قانونی ظاهرن، چه فراقانونی و در مورد اعدام 67 به حکم آقای خمینی وارد قضیه شده، همواره خواسته نظام رو نجات بده. دادگاه های انقلاب درست شدن برای نجات انقلاب از نظر خودشان، بعد شدن برای نجات نظام، بعد شدن مطیع رهبری برای نظام. یک آقای رئیسی در ضمن این ویژگی یک رابطه خوبی هم با فرماندهان سپاه پاسداران داره و در این حال در ساختار قوه قضاییه ایران ایشان به اصطلاح ملا و مفهوم نیست مثل آقای لاریجانی که گاه سخنانی میگوید و در قوم مخالفت های ایجاد میکند. ایشان اجرایی تر است، به عبارتی در این سیستم خیلی پراکنده قوه قضاییه مدیر تر است، ولی در این حال در تمام تجربه از پرنده انفجار دفتر حزب دفتر رئیس جمهوری که پرونده به نفع جناح راست بست که آقا خمینی مخدومش کرد، در جریان کهریزک، در جریان ادامه 67، در جریان بحث شکنجه جنبش سبز که بازم گفت به نظام ظلم شده، در تمام اینها شما چهره میبینید که می آید مطابق اون چی که به مصلحت نظام تشخیص داده می شود موضع می گیرد. و این آدم آمده شده از رئیس قوه قضاییه که جایگاهش حتی در فقدان آقای خامنه ای هم مهم خواهد بود، چون رئیس قوه قضاییه در نبود رهبری طبق قانون تا یه مدتی اختیار فوق العاده ای دارد. این انتصاب چینش بیرون قضایی هم دارد از نظر آقای خامنه ای، یعنی چینش سیاسی هم هست که اگر یک روز ریاست جمهوری هم حتی همراه کامل با آقای خامنه ای نبود، با دو نفر دیگه بتوانند رفت فقط امور کنند با کمک خبرگان. به این خاطر مردی می آید که مطیع تر است، اجرایی تر است و اعتقاد دارد نظام همواره در فتنه ها از نظر ایشان بهش ظلم شده است. خب خانم پورزن، نظر شما چیه در مورد انتخاب آقای رئیسی؟ بله، نه من موافقم با صحبت‌های آقایون و در ضمن این که به نظرم باید کمی مواظب باشیم که این سوء تفاهم پیش نیاد که قوه قضاییه قبل از آقای رئیسی بهتر بوده و حالا ممکنه بدتر بشه و درگیر این بحث بد و بدتری که سالهاست بودیم در جمهوری اسلامی نشیم. به علاوه این که به نظر میاد خب این بستری نسبتاً سمبولیک ولی خب با هزینه بالا برای آقای رئیسی که شاید به عنوان شخصیتی که قراره که رهبری رو در آینده بعد از آقای خامنه‌ای به عهده بگیرن باشه و بنابراین چیزی که من استنباطی که من دارم اینه که ممکنه کارهای سمبولیک و شاید عوام فریبانه ای انجام بدن برای اینکه نشون بدن که با بخش مستضعف جامعه بیشتر در تماس هستن، کما اینکه در مقامی که بودن قبلا در کاندیدای ریاست جمهوری دیدیم که این کارها رو انجام دادن. ولی به هر حال من فکر میکنم که نتیجه‌ای نخواهد داشت از نظر اینکه چیزی بهبود پیدا کنه و متاسفانه حتی شاید از اینی که هست بدتر بشه وضعیت مدافعان حقوق بشر و وکلای مدافعی که درگیر قوه قضاییه هستن. اشاره کردید در آغاز صحبتتون به این که نباید فکر کنیم که اوضاع خوب بوده بد خواهد شد، میگید ممکن است که بدتر هم بشه از اینی که بس، ولی جالب هست که واکنش هایی دیدیم از طرف اصلاح طلبان، بعضی از اونها استقبال کردند از جانشینی آقای رئیسی. فکر میکنید چرا در حالی که در همه دوره های گذشته به هر حال اصلاح طلبان هزینه هایی دادن در هر کسی که رئیس قوه قضاییه بود؟
من فکر میکنم که بله، اینو من هم دیدم، در فضای مجازی هم زیاد صحبت شده در موردش، و من فکر میکنم کمی شاید به خاطر این باشه که یه امیدی دارن که شاید مثلا فراجناهی به مسائل رسیدگی بشه، و خب کمیش هم از ترس احتمالاً. ولی باز هم دوست دارم خاطر نشان کنم که همون در مورد حتی هیئت مرگ هم که صحبت میکنیم و حضور ایشون در همون سالها، همونجور که آقای دکتر لاهیجی هم فرمودن، کسانی مثل افرادی مثل موسوی خوینی و موسوی اردبیلی هم که خب به هر حال از افراد مربوط به جنبش اصلاح طلبی بودن، حضور داشتن در اون سالهای تاریک. بنابراین نمیشه خیلی هم در مورد قوه قضاییه به نظر من به خصوص نمیشه خیلی جناحی نگاه کرد، و من فکر میکنم این واکنش ها بیشتر به هوای امید داشتن به این که بلکه بشه، خب به هر حال در موضع ضعف هستن الان اصلاح طلبا، بلکه بشه مثلا کمتر در موضع ضعف قرار بگیرن در مقابل شخصیتی به هر حال با اهمیت آقای رئیسی که در جایگاه بسیار مهمی قرار داره خواهند داشت. آقای لاهیجی، از با بخشی از صحبت‌های آقای رحمانی متوجه شدم که موافق نبودید، راجع به اون میتونید صحبت بکنید، ولی غیر از اون هم به نظر شما اصلا آیا با توجه به انتخاب‌هایی که معمولا جمهوری اسلامی در این جور زمینه‌ها داره، اصلا انتخاب اصلح‌تری وجود داشت، انتخاب بهتری وجود می‌داشت؟ خیر، ببینید دادگستری وقتی ما می‌گیم یعنی یک نهادی مستقل از قوه اجرایی، و با توجه به این که در ساختار جمهوری اسلامی رهبر رئیس قوه اجرایی است، و خب اختیاراتی که در اصل 110 قانون اساسی است این موضوع رو اثبات میکنه، و علاوه بر این که میدونید با حکم حکومتی ایشون باز اختیارات فراقانونی هم برای خودش قائله، بنابراین وقتی یکی از اختیارات این استش که رئیس قوه قضاییه رو انتخاب بکنه، یک دومی که باید بهش توجه داشته باشیم و اینجاست که من با نظر آقای رحمانی زیاد موافق نیستم، این که رئیس قوه قضاییه در رأس دادگستری هست و از جمله حق عزل و نصب و ترفیع و تغییر مقام قضات رو هم داره، یعنی تنها یک نفره که درباره تمام سیستم قضایی ایران میتونه تصمیم بگیره. خب بنابراین خود او منصوب رئیس قوه مجریه است و تمام قضات هم منصوب او هستند، و خب یک همچین کسی، تفاوتی که آقای رئیسی با پیشینیان داره اینی که پیشینیان از بیرون می اومدن، یعنی هیچ کدوم اونها سابقه ای نداشتن و در قوه قضاییه و دادگستری به اون صورت شناختی نسبت به وضعیتش، نسبت به چگونگی کار کردش، نسبت به تشکیلاتش نداشتن. ولی آقای رئیسی نزدیک 40 ساله که با قوه قضاییه بزرگ شده، به خاطر همین پست‌های حساس داشته، داستان کل کشور بوده، معاون اول قوه قضاییه بوده هم زمان آقای شاهرودی و هم زمان آقای لاریجانی، یعنی این آقای رئیسی بوده که آقای لاریجانی و آقای شاهرودی رو به چگونگی عمل کرده قوه قضاییه آشنا کرده و اونها رو راه انداخته. به خاطر همین هم توجه داشته باشید که در دادگستری جمهوری اسلامی چند تن هستن که اینا هرگز به اون صورت از دادگستری بیرون نمیرن، یکی محسنی اژه‌ایه، یکی هم آقای رئیسیه. بنابراین نباید در انتظار معجزه بود، در انتظار تغییر سیاست بود، به لحاظی که خدمتتون عرض کردم همه تابع در حال دستور قطب اعظم، و هر کسی که بیشتر در قطب اعظم جذب شده باشه مسلم است که در اجرای سیاست ایشون بیشتر میتونه جلب رضایت ایشون رو بکنه. اشاره جالبی کردید، با توجه به اینکه به هر حال یادمون هست آقای رحمانی زمانی که آقای شاهرودی اومدن برای ریاست قوه قضاییه صحبتایی بود، خود ایشون گفتن من یک ویرانه تحویل گرفتم، بعدها یعنی اصلاح طلب‌ها خوشحال بودن که اومده سر کار، اما واقعا برخوردهایی که در دوره آقای شاهرودی از سال 78 تا سال 88 شد با اصلاح طلبان چندان برای اونها موقعیت ویژه‌ای فراهم نشد، خیلی برخوردهای جدی شد با خیلی از اصلاح طلبان. فکر میکنید که چرا اصلاح طلبان باز هم با رئیس جدید مثلا بعضیشون استقبال میکنن؟ چه انتظاری دارن؟ چه فکری میکنن؟
ببین یه نکته بگم، الان در مورد آقای رئیسی همه اصلاح طلبای موضع ندارن، این که در این موضع ضعفن، این واقعیت اینه که الان در مورد آقای رئیسی اصلاح طلبهایی که تقریبا به اون بوروکراسی نزدیکن موضع دارن، برخی اصلاح طلبا اصلا موضع نگرفتن، وقتی موضع نمیگیرن یعنی قبول ندارن، چون اصلاح طلبا در داخل نظام میخوان بمانن. و در دوره شاهرودی ببینید یک تناسب و قوایی وجود داشت. شما ما در جمهوری اسلامی دو تا مسئله داریم، میزنن تو سرمان، وقتی میزنن تو سر ما بدنیم فریاد بکشیم و جامعه به دانه یک امتیازی که ببرن تو کوچه، میزنن تو سر صداش هم در نمیاد. در دوره آقای رئیسی آقای شاهرودی توازن و قوا به سمتی رفت که معاون اول قوه قضاییه آقای مروی مدار نرمش داشت، ولی سپاه وارد شد و بازم اونه گرفت. این که من میگم یه نکته بخوام توی نکته بگم، ببین با بودن آقای اژه‌ای، این آقای اژه‌ای چه قوه قضاییه در اون قسمتی که ما کار داریم، آزادی دموکراسی و حقوق بشر رو میگردانه، آقای رئیسی هم کمک میکنه، یه بخشی هم توی قوه قضاییه ما هست. این قوه قضاییه این قانون مجازات اسلامی به نفع کسبه است، اینا این کسبه رو راضی نگر میدارن، الان مشکلات اقتصادی البته دارن، ولی این قانون مجازات اسلامی به نفع کسبه است. اینا دارن لایه های مردم رو اصلا منفک کنن، در این منفک کردن وقت فشارشان روی آزادی های بیان و امثاله میارن. بعد واقعا درست آقای رئیسی میتواند همه رو منصوب کند چون رئیس دادگستری، آقای لاجی درست میگه، ولی ساختار قوه قضاییه ایران و اون چیزی که به نام علم قاضی میگن که بازم آقای لاجی بهتر از من آشنا هستش، این یک استقلال عملی به قضات میده که فقط شما یک ساختار خیلی خیلی وحشتناک اگه کسی با قوه قضاییه ایران درگیر شده باشه متوجه میشه و دادگاه ها رو دیده باشه که چقدر این پراکنده است و چقدر قاضی ها میدان عمل دارن. از یک طرف دیگه بخش امنیتی درست میشه در دوره اصلاحات، وقتی که اطلاعات حاضر نبود به نفع مثلا نظام یه جاهای عمل کنه، در دوره آقای خاتمی اومدن اطلاعات سپاه درست کردن، الان آقای اژه‌ای همراه تر است با اطلاعات سپاه تا وزارت اطلاعات، یه موقع هر دو بر مقابل آزادی های مدنی وای میستن. به این خاطر با وجود آقای اژه‌ای یا آوردن معاونی مثل آقای اژه‌ای، ببین آقای اژه‌ای در دادگاه های 67 نقش نداشته، ولی در همون دوره 90 نفر اعدام شدن و دادگاه های ویژه روحانیت یه سری اعدام شدن که اونا هم حکم داشتن، که یکیش امید نجف آبادی بود که ازش انتقام گرفته شد. و آقای اژه‌ای به لحاظ کینه و به لحاظ ضدیت با آزادی های بیان دست همه را از پشت توی نظام نظامی با میبنده، برای چون آقای اژه‌ای هم هست ماندگاه خواهد چون که گفته که به نفع اوناست، اونا راضی نگر میدارن. این ویژگی هم باید تو قوه قضاییه ایران واقعا دید، اینا نظام دادگستری پاشاندن و اون چه که آوردن یک ملوک توایفی بود، منتها اون خاطری جنبش مشروطه بود که انتقام گرفتن. روحانیون حاضر به دادن قوه قضاییه به دیگران نبودن، الان اینه در اختیار گرفتن. این حتی در قوم هم میگن آقا ما قوه قضاییه و احکام شریعت داریم اجرا میکنیم. به نظر من این ویژگی خیلی مهمه، آقای اژه‌ای، ساختار قوه قضاییه و حاکمیت نهادهای امنیتی. این سال 65 حاکم بازجوی من گفت اون چی که من می نویسم تو زندان میگیری، به من 10 سال گفت به تو زندان میگیم، عیناً به من تو دادگاه 10 سال زندان ابلاغ کرده. بله متوجه. خانم بورزان در مورد خود آقای رئیسی صحبت بکنیم، یک پیشینه ای ازشون در مقدمه گفتم، به هر حال آقای رئیسی آدم شناخته شده ای هست، او همین 2 سال پیش در یک مسند انتخابی رأی نیاورد. مثلا شما مفهوم این چه هستش که او را اگر بگذارن جایی که انتصابی هست برای مردم معناش چه هست؟ بله خب پیامیه که به نظر من از سوی ولی فقیه به مردم ایران که شما حتی اگر هم رأی ندین، حتی در انتخاباتی که خب باز درش شک هست در آزادانه بودنش، ما به هر حال کسی رو که می‌خوایم منتسب می‌کنیم که به مقامی که باید. و به نظر من همونطور که گفتم فکر احتمالی که میدم اینه که سعی بکنن این پیامی که به هر حال خیلی سرسختانه است رو تلطیف بکنن با یک سری از حرکت‌های نمایشی اولیه‌ای که احتمالاً آقای رئیسی از خودشون نشون خواهند داد. ممکنه مثلا در مسائلی مربوط به فساد، جرائم مربوط
مربوط به اقتصادی که خب همین الان هم بسیار تشریفاتی شده، نوعی که باهاش برخورد میشه و خیلی سختگیرانه، دقیقاً. و خب به نظر میاد ایشون آدم درستی هستن برای ادامه این اعدام ها با توجه به پیشینشون. بنابراین من فکر میکنم که بله، پیام از طرف آقای خامنه‌ای داده شده از این طریق به مردم ایران، و از طرفی هم این مدل پاپولیست بودن رو ادامه خواهند داد که سعی کنن یک در واقع فاصله‌ای بندازن بین قشرهای مختلف مردم که به نظر من استراتژیه که استفاده کردن در سالهای گذشته. ولی خب تا چه حد این کارآمد باشه مطمئن نیستم. چقدر این تأثیر داره در اینکه یه آدمی مثل آقای رئیسی به هر حال با شناختی که در دوره انتخابات مردم از او به دست آوردن، در مناظره ها شرکت کرد، بعضی از چهره‌های بسیار جنجالی جزء حامیانش بودن، از جمله مثلا تتلو، و بحث هایی که هول و هوش اینجور در واقع رفتار جمعی با ایشون وجود داشت. فکر میکنید که چقدر واقعا یک همچین شخصیتی اونطور که آقایون ابراز کردن ممکن هست که دیده بشه به عنوان کسی که آینده جمهوری اسلامی رو در دستانش بگیره به عنوان ولی فقیه و رهبر؟ من فکر میکنم که خب چون که اختیار مردم در این زمینه خیلی کمه، نمیدونم که حالا چقدر واقعا اگر قرار بود به رأی گذاشته بشه که ایشون مثلا پتانسیل ولی فقیه شدن رو دارن یا نظر مردم، اون خب بحث جداییه. ولی چیزی که من میبینم و دیدم در این یکی دو سال اخیر اینه که احساس میکنم با هر ترفندی سعی کردن که اسم ایشون رو به نسلهای جوانتر بشناسونن، برای اینکه من فکر میکنم که با وجود اینکه به هر حال پستای مهمی داشته این آقا در طول دوران جمهوری اسلامی و در قوه قضاییه، نسلای جوانتر خیلی با اسم ایشون آشنا نبودن. و به نظرم این انتخابات با وجود اینکه با شکست مواجه شد و فکر میکنم اگر برمیگشتن به عقب این کارو نمیکردن، اما ازش به عنوان یک جور کمپینی استفاده کردن که این شخصیت رو بشناسونن به قشر جوانتر و شاید کمی مستضعف‌تر جامعه، همون قشری که احتمالاً سالها پیش برای احمدی نژاد رأی داد. البته یادمونم نره که بعد از انتخابات گفته شد که 16 میلیون رأی داشتن، به هر حال طرفدارانی هم دارن حتما. آقای لاهیجی، فارغ از بحث‌های مربوط به حقوق بشر و غیره، قوه قضاییه مشکلات عمده‌ای داره در زمینه دادگاه‌های معمول، مثلا دادگاه خانواده، دادگاه‌های جرائم معمولی. آیا انتظار میره که آقای رئیسی مثلا بتونن این مشکلات رو برطرف کنن با توجه به همون سابقه کارمندی و اینکه کار کردن در قوه قضاییه؟ به هیچ وجه، به خاطر همون ساختاری که خدمتتون عرض کردم. آقای رحمانی میگویند که بازار با قانون مجازات اسلامی یا لابد با شیوه کار دادگستری ورای مسائل سیاسی ایدئولوژیک منظورم است، یعنی در دعاوی معمول مردم، در دعاوی مدنی، در دعاوی خانوادگی و و و موافقه. چرا؟ به خاطر فسادی که در این سیستم نهادینه شده. یعنی هر کسی پول بیشتر داشته باشه، امکانات مالی بیشتر داشته باشه، برنده نهایی دعوا اونه. فکر نکنید اینو من از خودم میگم، تمام کسانی که در ایران کار گذشته من رو دارن، یعنی وکلای دادگستری، میگویند که اصلا یا کار نمیکنن یا اگر وکیل نقشی داشته باشه، نقش دلال رو داره که باید چگونه با قاضی یا رئیس دفتر دادگاه بتونه مسئله رو پیرامون میزان رشوه حل بکنه. به خاطر همین من فکر میکنم که اگر آقای شاهرودی گفتش که دادگستری رو یک خرابه ای بود که به من تحویل دادن، الان بعد گفت دادگستری جرثومه فساده و یکی از دلایل شاید انتخاب یا انتصاب افرادی هم هستن که الان در دادگستری در قوه قضاییه کار میکنن، افراد شریفی هم هستن که اونجا کار میکنن. نمیتونیم کلا همه این قوه رو اینطوری صحبت بکنیم رادشون، ولی متوجهم که شما چی میگید. مسئله فساد هست در بخشهایی از قوه قضاییه. ببینید، منظورم این نیست که تمام کسایی که در دادگستری کار میکنن فاسد هستن، ولی با توجه به اینکه تمام اونها در آخر رگ حیاتیشون دست رئیس قوه قضاییه است، یعنی اوست که میتونه شغل اونها رو عوض بکنه، به اونها ترفیع مقام بده، بنابراین منظورم پست‌های حساس، پست‌های کلیدی. یکی دومی که تعیین آقای رئیسی هم باز یک بقیده من ورای اون چیزی که خانم پورزند گفتن،
دو پیام دیگه هم داره. اول اینکه ما چون در دوران مبارزه با فساد هستیم و میدونید که پیرامون خانواده لاریجانی کم حرف نبود، دو تا از برادران لاریجانی در دادگستری جمهوری اسلامی پرونده داشتن و هرگز هم به این پرونده ها رسیدگی نشد. خب لابد آقای رئیسی به تعبیر یا به پندار رهبر پاک دستره، یکی. دوم اینکه اصولا در این پروسه یک نوع دهنکجی هم به حسب در حال کسانی که در دوره گذشته در انتخابات ریاست جمهوری به این شخص رأی ندادند که رهبر بگوید من هستم که در جمهوری اسلامی حرف آخر رو میزنم، و بنابراین اینجاست که یک مقدار هم شاید بخواد ایشون به آقای روحانی هم یک ناخنکی بزنه که از این به بعد عقیب گذشته در قوه قضاییه هم در حال نقشی مهمی خواهد داشت. آقای رحمانی وقت خیلی کمی داریم، برای جنبندی شما انتظارتون چی هست؟ آیا فکر میکنید آقای رئیسی تغییری در بعد به ورود یا در واقع ماهای اولیه ایجاد بکنه در قوه قضاییه که دیده بشه؟ ببینید، سری اصلاحات نمایشی صورت میگیره. اصلاحات نمایشی اون هم تو سری تغییرات قواد، یه سری فامیل بازی های رد و بدل میشه. مثلا ما آقای لاریجانی میگه جواد لاریجانی تغییر پیدا کنه، خب آدم فقط میگن سبسستر خیلی قوی هست برای مخدوش کردن همین مسائل. ولی یه مسئله دقت کنه، این آقا یه مقدار گرایش های ما سیستم ما نه سرمایه‌داری نه سوسیالیستی، ما دنبال یک نظام جدید در دنیا می تفسو خانونیشان این خیلی اشتار میکرد، یه نوع پوپولیزم پول پخش کردن به صلاح هست. ولی مسئله در قوه قضاییه کار زیادی نمیده صورت بگیره، ولی یه چند تا پیام هم داره. احتمالا ایشان دیگه رهبر نیست، رئیس جمهور هم نمیشه برای دورهای دیگه، ولی امکان دارد حامی رهبری قوی در آینده باشه که باید آمد باید بشود درستش بکنن. از نظر من آقا مشتبه یکی از اون افراده و اینا این انتصاب به این مکان نشاندن یک آدم در یک جایگاه قوی برای مصلحت نظام که مسائل آقای لاریجانی هم نداره، خانواده لاریجانی هم مثل مساله دار نیست. ولی مثلا ما در سیستم قضایی ایران اون وقت فساد کاملا درسته، ولی فساد در بخشی از مردم هم قبولاندن، طرف خب میگه باید یه پولی بدم مسئله حل بشه. تو وقتی این مسئله هست نمیشه زیاد انتظار تغییر اساسی حتی در یک انتظار مگه یک فضای دیگه ایجاد بشه. متشکرم آقای رحمانی، یک گفتمان دیگه. ممنونم از شما آقای رحمانی، آقای لایجی و خانم پورزند اینجا، و متشکرم از شما. برنامه بعدی ما روز پنجشنبه. شب روزتون خوش. We'll be right back.